خیلی خوششانسی. چرا؟ آیاز خیلی دوست داره. منم خیلی دوستش دارم. میدونی به لطف آیازه که اینجایی، درسته؟ یعنی چی؟ نفهمیدم. خب میدونی به لطف آیاز اینجایی یا پول در میاری. به لطف استعدادت نیست. چی دارین میگین؟ اگه آیاز نبود اخراجت کرده بودم. برای داشتن آیاز مجبورم تحملت کنم. چه حسی داره جایی باشی که لیاقتشو نداری؟ ولی اون روز خبر نگارا داشتن ازم. همش دروغ بود. با آیاز توافق کردی. آیاز بهت دروغ گفته.